سلام. تا حالا به این فکر کردین که چجوری میشه با قدم‌های کوچیک به هدف‌های خیلی بزرگ رسید؟ امروز میخوایم در مورد یه فلسفه ژاپنی صحبت کنیم که در ظاهر خیلی ساده است اما اونقدر قدرتمنده که تونسته کشورها و شرکت‌های بزرگ دنیا رو زیر و رو کنه. به دنیای کایزن یا همون بهبود مستمر خوش اومدین. این جمله میدونید انگار تمام اون فلسفه قدرتمند رو تو خودش جا داده. کایزن به ما یادآوری میکنه که برای رسیدن به قله لازم نیست جهش‌های غول‌پیکر انجام بدیم، بلکه باید پیوسته و آهسته قدم برداریم. خب توی این بررسی قراره با هم یه سفری داشته باشیم. اول از ریشه‌های کایزن توی ژاپن بعد از جنگ شروع می‌کنیم، بعد میریم سراغ چرخه بهبود مستمر و در آخر هم می‌بینیم که چطوری میتونیم خیلی عملی ازش تو زندگی شخصی و کاریمون استفاده کنیم. برای اینکه قدرت واقعی کایزن رو درک کنیم، باید برگردیم به نقطه شروعش، ژاپن ویران شده بعد از جنگ جهانی دوم. یه لحظه تصور کنیم. یک کشور با خاک یکسان شده، اقتصادش نابوده، مردمش ناامیدن و آینده کاملا نامعلومه. تو همچین شرایطی فکر کردن به تغییرات بزرگ و یهویی فقط ناامیدی رو بیشتر می‌کرد. اینجا بود که رهبرهای ژاپن به یه درک عمیق رسیدن. اونا فهمیدن که کلید بازسازی تو اصلاحات کوچیک اما دائمیه. همین تغییر دیدگاه سنگ بنیان یکی از بزرگترین قدرت‌های اقتصادی دنیا رو گذاشت. خب، حالا که با داستان به وجود اومدن کایزن آشنا شدیم، بیاین ببینیم این مفهوم دقیقاً یعنی چی و چرا اینقدر خوب کار میکنه. کایزن از 2 کلمه ژاپنی میاد. کای به معنی تغییر و زن به معنی خوب یا بهتر. پس کایزن تو ساده ترین حالتش یعنی تغییر برای بهتر شدن. میبینین این فقط یه روش نیست، یه جور طرز فکره، یه سبک زندگیه. این تشبیهش فوق‌العاده است نه؟ هر بهبود کوچیک مثل یه دونه برفه. شاید تنهایی به چشم نیاد، اما وقتی این تغییرات کوچیک روی هم جمع میشن، یه قدرت عظیم، درست مثل یه بهمن به وجود میارن. اما اصلاً چرا کایزن انقدر خوب جواب میده؟ چون مغز ما ذاتاً در برابر تغییرات بزرگ مقاومت میکنه. وقتی یه هدف خیلی سنگین واسه خودمون میذاریم، مغزمون آژیر خطر میکشه و دچار ترس و اضطراب میشه. اما کایزن با قدم‌های کوچیکش خیلی هوشمندانه این مقاومت ذهنی رو دور میزنه و تغییر رو ممکن و پایدار میکنه. خیلی خوب، تئوریش که عالیه، ولی چجوری باید به صورت عملی پیاده‌اش کنیم؟ جوابش توی یه چرخه 4 مرحله خیلی ساده نهفته است. به این چرخه میگن PDCA که نقشه راه کایزنه. اول برای یه بهبود کوچیک برنامه ریزی میکنین. دوم اون رو توی مقیاس کوچیک اجرا میکنین تا ریسکش کم باشه. سوم نتایج رو دقیق بررسی میکنین تا بفهمین چی جواب داد. و چهارم بر اساس داده ها اصلاحات لازم رو انجام میدین و فرایند جدید رو استاندارد میکنین. و جادوی اصلی دقیقاً همینجاست. این چرخه هیچ وقت متوقف نمیشه. یه حلقه بی‌نهایته که به شما اجازه میده به طور مداوم بهتر و کارآمدتر بشین. کایزن یه مقصد نیست که بهش برسین، خود مسیره. اما قدرت کایزن فقط به کارخونه‌ها و شرکت‌های بزرگ محدود نمیشه. بیاین ببینیم چجوری میتونیم این فلسفه خفن رو وارد زندگی روزمره خودمون کنیم. میخواین سالم‌تر باشین؟ با روزی 10 دقیقه ورزش شروع کنین. میخواین پس‌انداز کنین؟ با کنار گذاشتن روزانه یه مبلغ خیلی کوچیک شروع کنین. این تغییرات شاید اولش به چشم نیان، اما همین استمرار تو انجام دادنشون معجزه میکنه. خب از زندگی شخصی برگردیم به همون جایی که کایزن مدرن ازش متولد شد، محیط کار. اینجا جاییه که این فلسفه میتونه بهره‌وری رو به شکل چشمگیری متحول کنه. شرکتی مثل تویوتا رو در نظر بگیرین. اونا به جای اینکه دنبال جهش‌های بزرگ باشن، از همه کارمنداشون، از مدیرعامل گرفته تا کارگر خط تولید، می‌خواستن که هر روز دنبال یه بهبود کوچیک باشن. همین فرهنگ باعث شد تویوتا به یکی از با کیفیت‌ترین خودروسازهای دنیا تبدیل بشه. و این فقط قصه نیستا. مطالعات موردی تو شرکت‌های تولیدی نتایج شگفت‌انگیزی رو نشون میدن. همونطور که می‌بینین، پیاده‌سازی کایزن میتونه زمان فرآیندهای کلیدی مثل تولید و پردازش سفارش رو به شکل قابل توجهی کم کنه و اینها یعنی نتایج واقعی و قابل اندازه‌گیری.
توی محیط کار، کایزن دنبال شناسایی و حذف هر نوع اتلافه، چه اتلاف زمان باشه، چه انرژی یا منابع. با ساده سازی و بهینه سازی مداوم فرایندها، بهره‌وری به طور طبیعی بالا میره. خب رسیدیم به بخش پایانی. بیاین روی قدرت باور نکردنی تلاش‌های کوچک ولی روزانه تمرکز کنیم و ببینیم چجوری میتونین اولین قدم خودتون رو برداریم. این عدد واقعاً شگفت‌انگیزه. اگه هر روز فقط 1% بهتر بشین، نه 2 برابر، نه 3 برابر، بلکه بعد از 1 سال 37 برابر تو اون کار بهتر خواهید شد. این قدرت خارق‌العاده اثر مرکبه که کایزن روش سواره. پس نکته کلیدی اینه: دنبال تغییرات بزرگ و ترسناک نباشین. روی برداشتن یه قدم کوچیک اما هر روز تمرکز کنین. راز کایزن توی استمرارشه، نه توی شدتش. و حالا این بررسی رو با یه سوال تموم می‌کنیم. از سلامتیتون گرفته تا یادگیری یا روابطتون، اولین قدم کوچیک و 1% که امروز برای بهتر شدن برمی‌داریم چیه؟ یادتون باشه مسیر هزاران کیلومتری با همین یه قدم شروع میشه. A single step